در جایی که پختگی و کمال، تعالی و تکامل، بازارش کساده. آدم‌های فهیم و ارزشمند، آدم‌های فاضل و هنرمند بی اعتبارند و هر که کوچک، هر که ناتوان به اعتبار می‌رسید. در این زمانه بی‌های و هوی لال پرست، خوشا به حال کلاغان قیل و قال پرست. چگونه شرح دهم لحظه لحظه خود را برای این همه ناباور خیال پرست. به شب نشینی خرچنگ های مردابی چگونه رقص کند ماهی زلال پرست. رسیده ها چه غریب و نچیده می افتند به پای هرزه علف های باغ کال پرست. هنوز زنده ام و زنده بودنم خاری است به چشم تنگی نامردم زوال پرست.